وقت بخیر. امروز میخوایم در مورد تست کوآگولاز صحبت کنیم که برای تمایز بین استاف‌های مختلف انجام میشه که توی استاف آرئوس کوآگولازمون مثبته، توی اپیدرمیدیس و ساپروفیتیکوس کوآگولاز منفی. برای انجام این تست ما 400 لاندا سرم فیزیولوژی استفاده میکنیم و 100 لاندا پلاسما و از میکروبی که مشکوک هست رو توش پاساژ میدیم و یک سوسپانسیون تهیه میکنیم. به مدت 24 ساعت توی 37 درجه نگهداری میکنیم. ببینید این دوتا تستی که گذاشتیم، نمونه بالایمون کوآگولازش مثبته که به خاطر داشتن آنزیم کوآگولاز میکروب تونسته پلاسما رو منعقد کنه و نمونه پایینی کوآگولازش منفی که نمونه بالاییمون استاف آرئوسه و پایینی حالا یا اپیدرمیدیس یا ساپروفیتیکوس که برای تشخیصش بایستی از تست‌های دیگه استفاده کنیم که توی ویدیوهای دیگه‌ای در موردش صحبت خواهیم کرد. متشکرم.